سلام، من احسان آقایی‌ام، وکیل دادگستری. وکیل زبان قانونی شماست. قانون زبانی که نمیفهمی. تصور کن توی کشور غریب گیر افتادی. زبونی که همه دور و برت حرف میزنن برات مثل یه معما میمونه. قانون هم همین جوریه. یه زبان ناشناخته، پر از اصطلاحات عجیب، بندها و تفسیرهایی که انگار برای گیج کردن آدما طراحی شدن. اینا برای یه آدم معمولی مثل یه کد رمز میمونه که بدون کلید بازش نمی‌کنی. حالا فکر کن تو این دنیای پر از خطوط نامرئی قانون یه اشتباه کوچیک میتونه زندگیت رو زیر و رو کنه. یه امضا، یه تصمیم، یه اعتماد کورکورانه به یه کاغذ که نفهمیدی چی نوشته. اینجا وکیل وارد میشه، نه فقط به عنوان یه مشاور بلکه به عنوان کسی که این زبان غریب رو برای تو ترجمه میکنه. وکیل زبون قانونیته، کسی که پیچیدگی ها رو میشکافه و بهت میگه اینجا چی داره اتفاق میفته. پیچیدگی قانون تله‌ای برای ناآگاهان. بیا یه حقیقت تلخ رو کنم. قانون طوری نوشته شده که برای آدمای عادی قابل فهم نیست. این یه نقص نیست بلکه یه واقعیته. محققا میگن قانون تو اکثر کشورها به طور متوسط برای درک کاملش به 16 سال تحصیل نیاز داره. یعنی حتی اگه دیپلم داشته باشی بازم نمیتونی یه قرارداد ساده رو کامل بفهمی. حالا اینو بذار کنار زندگی واقعی. یه نفر خونه‌اش رو میفروشه، فکر میکنه همه چیز رو درست خونده، ولی یه بند ریز توی قرارداد میگه که اگه خریدار پول رو دیر بده هیچ جریمه‌ای نداره. نتیجه فروشنده ماها دنبال پولش میدوه و آخرش هم دستش خالی میمونه. وکیل اینجا مثل یه مترجم زبردست عمل میکنه. میاد اون بند رو پیدا میکنه و به زبون خودت میگه اینجا یه تله است، امضا نکن. اینجاست که میفهمی وکیل فقط یه آدم با کت شلوار نیست بلکه سپری جلوی ضررهای پنهانه. وکیل رمزگشای ضررهای مالی. تا حالا فکر کردی چرا بعضیا تو معامله ها میلیون ها تومن ضرر میکنن؟ فقط چون فکر کردن خودشون همه چیز رو میدونن؟ یه تحقیق توی سال 1401 نشون داد که 67% از دعواهای ملکی توی ایران به خاطر اشتباهات ساده توی قراردادها بوده. مثلا یه نفر زمینی خریده، فکر کرده سندش درسته ولی بعداً معلوم شده یه خطای ثبتی داره که مالکیتش رو باطل میکنه. اینجور وقتا وکیل مثل یه کاراگاه عمل میکنه. قبل از اینکه قلم رو روی کاغذ بذاری میره تو عمق مدارک، پیچیدگی ها رو باز میکنه و بهت میگه اینجا یه مشکل بزرگ داره، نخر. این کار فقط یه توصیه نیست بلکه نجات زندگیته. وکیل با زبون قانونی حرف میزنه ولی با زبون تو بهت هشدار میده. اون خطوط ریز و بندهای گنگ رو میخونه و به یه جمله روشن تبدیل میکنه. اگه این کار رو کنی ضرر میکنی. قانون میدان مین زندگی روزمره. حالا بیا یه لحظه زندگی روزمره رو نگاه کن. از یه قرارداد اجاره خونه بگی تا یه دعوای خانوادگی یا حتی یه خرید آنلاین که به دستت نرسیده. قانون مثل یه میدان مین دورته، پر از خطرات پنهان که اگه پات رو اشتباهی بذاری همه چیز منفجر میشه. مثلا یه زوج رو در نظر بگیر که دارن جدا میشن. زن فکر میکنه مهریه‌اش تضمین شده ولی نمیدونه یه قانون جدید میگه اگه درست اقدام نکنی شاید هیچ وقت بهش نرسه. مرد هم نمیدونه اگه یه بند رو رعایت نکنه ممکنه سالها توی دادگاه بچرخه. وکیل اینجا چی کار میکنه؟ میاد این میدان مین رو نقشه برداری میکنه، بهت میگه کجاها قدم بذاری کجاها نه. اون زبون خشک و بیروح قانون رو میگیره و به یه راهنمای قدم به قدم تبدیل میکنه که تو رو از باطلاق بیرون میکشه. این قدرت وکیله، ساده کردن چیزی که برای تو مثل یه کابوسه. وکیل کلید آرامش توی آینده. تا حالا به این فکر کردی که چرا آدما وقتی کارشون به دادگاه میکشه تازه دنبال وکیل میگردن؟ این مثل اینه که وقتی خونت آتیش گرفت بری دنبال آتش نشانی. وکیل فقط برای دعوا نیست بلکه برای پیشگیریه. یه آمار جالب میگه کسایی که قبل از قرارداد با وکیل مشورت میکنن 80% کمتر درگیر دعوای حقوقی میشن. چرا؟
چون وکیل قبل از اینکه تو تله بیفتی زنگ خطر رو میزنه. اون زبون قانونی رو که تو متوجه نمیشی به یه نقشه راه تبدیل میکنه و بهت میگه این مسیر امن‌تره. یه روز ممکنه بخوای کسب و کار راه بندازی، خونه بخری یا حتی با یه نفر شریک بشی. بدون وکیل انگار داری با چشم بسته توی جاده پرپیچ و خم رانندگی میکنی. اما با وکیل خیالت راحته که یکی کنارت زبون این جاده رو بلده و نمیذاره سقوط کنی. قانون یه زبون غریبه است، پر از رمز و رازهایی که اگر نفهمیشون ممکنه زندگیت رو به باد بده. من احسان آقایی، وکیل دادگستری، اینجام تا این زبون رو برات ترجمه کنم، پیچیدگی ها رو ساده کنم، نذارم تو تله بیفتی. وکیل زبان قانونی شماست، نه فقط برای امروز بلکه برای آرامش فردا. با شناخت حقوقت زندگیت رو به دست بگیر. من اینجام تا همراهت باشم. اگه میخوای بیشتر بدونی همراه هم باش. بذار با هم این مسیر رو روشن کنیم. تا دیدار بعد مراقب خودت باش.